فکر نکنید من میخوام از زیر مسئولیت در برم، اصلا اینطوری نیست. هر کسی که مدیر بشه من همینقدر انرژی میذارم، حتی بیشتر. خب بس مشکل چیه؟ مجوز مدرسه که میدونین به اسم آقای عبدی بود. چون آقای موسوی افغانستانی بودن، خود آقای عبدی میرفتن دنبال کارهای اداری و تمدید مجوز و این حرفا. الان که دیگه آقای موسوی بین ما نیستن، لزومی نداره که یه افغانستانی مدیر بشه. منم مدیر بشم باز یه ایرانی باید بره دنبال کارهای اداری. من میگم آقای محبی که بعد من بیشترین سابقه رو دارن خیلی گزینه مناسبی هستن. واقعا مهم نیست کی مدیر بشه، مهم اینه که مدرسه به مشکل نخوره. البته کاملا حرفشون درسته، منم موافقم. آره درست میگه. من حرفی ندارم. منم موافقم. تبریک باشه. پس همه موافقین؟ بله بله. لیلا جان زنگو بزن. زوده الان که؟ نه بزن. کیف منم پیدا کن، شال مشکیم توش جلسه. زنگو بزنم الان. آره باشه. خسته نباشی. خسته نباشی. آقای مهدی. بله. ببخش من یه سوالی ازتون داشتم. بفهم. خانم جعفری افغانستانی هست؟ بله، مگه نمیدونستی؟ نه آخه چون لحجه ندارن اصلا، از چهرهشون مشخص نیست، نفهمیدم اینا. نه آخه اصلا اینه که اینجا بدونیم یا لحجه ندارن، خیلی ما خودشون رو نمیتونن هم دیگر تشخیص بدن. همین نهاری بابا. بشین عزیزم، بشین عزیزم، بشین راهانی بس. آقا یوسف چی کار میکنیم؟ آقا من خلاص کردم. نقاشی میکشی؟ ها، زیارت سخی. این زیارت سخی؟ آره. یعنی زیارتگاهه؟ ها، مادر کلان میگه اینجا رو در یاد امام علی ساختن. آقا سخی یعنی چی؟ سخی یعنی سخاوتمند، یعنی بخشنده. ولی که الان نقاش خوبی هم هستی، خیلی خوب کشیدی، آفره. ها، یک بارم در کابل که بودی اونجا انتحاری شد. کی از کابل اومدی یوسف؟ 4 ماه پیش. آقا ما هم از مزار شریف اومدیم. آقا شما از کجا هستی؟ من من خاله نورا نگفتی از این سالا نکن. آقای علوی اهل کابله. خاله نورا مال نیمروزه. از کجا معلوم شد اهل بامیان باشه؟ بچه ها چک‌های رحیم یه شکی که باید بررسیشون کنی. اینجا نوشته 100 میلیون تومان به تاریخ 15 همین ماه به اسم مسعود ایوزی برای مشکل عارف. خب این احتمالاً همون پولیه که علی جان ازش حرف میزد، پول واحدی که رحیم فروخته. یعنی ممکنه موضوع باج‌خواهی باشه؟ نه، بعید میدونم رحیم اهل باج شدن باشه.
عارف چی؟ شاید یکی بر اذیتش میکنه. این آمار رحیم ایوازی رو در بیار ببینیم چی کار است. حتما لازم یه سر باید بریم پیش دکتر جهانبخش، ممکن رحیم رو بشنسه یا چیزی از اون شب که رحیم پیشش بوده یادش باشه. منظورتون قرارداد تدریسه؟ نه، منظورم یه نوع معامله یا قراردادی که شاید فکر کنید یه نفر یه بدهی به کسی داره میخواد تسویه کنه. نه، من چیزی نمیدونم. نمیدونی. و اما مسعود ایوازی میشناسینش؟ مسعود؟ بله، گاراژ داره، گاراژش همین نزدیکیه. از دوستای عارف بود؟ نه، نه. خب پس از کجا میشناسینش؟ چند تا از بچه های مدرسه براش کار میکنن. چی کار میکرد؟ همه کار، خلاف، غیر خلاف. خب راستش یه دفعه عارف باش بحثش شد، البته نه خیلی جدی، شاکی شده بود که چرا ساعت مدرسه بچه ها رو برده سر کار. با هم درگیرم شدن؟ نه اصلا، فقط جر و بحث کردن. شما فکر میکنید که مسعود یه ربطی به قتل عارف داشته؟ ما فعلا داریم تحقیق میکنیم. خانم اجازه گچ میخواییم. برو بردار عزیزم. ببخشید. خواهش میکنم. اگه در مورد عارف به موردی برخوردید، به خصوص راجبه قرارداد، حتما با ما در میون بذارید. میدونید هر کمکی از سمت شما میتونه گره‌گشای این پرونده باشه. بله حتما، فقط آقای پناهی ما میخواییم بچه های مدرسه و بقیه معلم ها از فضای این پرونده دور باشن. شما هر موقع با من کاری داشتین من میتونم بیام آگاهی. متوجهم، اگه نیاز شد حتما خبرتون میکنم. خیلی ممنون. با اجازه. خداحافظ شما. خداحافظ. خداحافظ. Thank you.
من که موردی با تو ندارم، فقط اسم منو وسط نیار. من اصلا حرفی با تو ندارم. بس یه کاری کن که پلیسا هم با من حرفی نشته باشن، چون خودم اون روز دیدم اومدن جلو در مدرسه. مگه فقط من تو مدرسم؟ اون همه معلم و شاگرد همشون شاهد بودن. شاهد چی بودن؟ الان تو داری قتل عارفو میندازی گردن من؟ مگه غیر از تو کس دیگه ای با عارف مشکل داشت؟ اصلا پلیس هیچی، من خودم هم به تو شک دارم. ببین دعوای من و عارف سر بچه ها بود که همون روز جلو در مدرسه تموم شد رفع کارش. ببینم تو تا حالا با کسی دعوات نشده؟ یارو بیافته بمیره بعد بیان خیر تو رو بگیرن؟ خیلی خوب، اگه هیچ کاری نکردی واسه چی اینقدر نگرانی من به پلیس چی گفتم؟ بهتره که چیزی نگی و نگفته باشی، چون اونجوری منم به هم میریزم، نگران میشم، اعصاب مصابم خورد میشه، کارم هم حساسه. آدمایی که از مرز رد میکنن باید حواسم باشه بهشون که تو دریا غرق نشن، تو را چاقو نخورن، تو کامیون خفه نشن. تو کار ما این اتفاقا زیاد میفته. حالا خود دانه. اگه گول تو رو نخورده بود که الان مجبور نبود قاچاقی اینجا زندگی کنه. ببینم مثل اینکه تو هیچی از قاچاقی رفتن نمیدونی. نه این کارا بگیر نگیر داره. من آدم میشناسم 18 بار گرفتنش تا تونسته رد بشه بره اونور. بعدش هم حمید شما رو که یه بار گرفتن، اتفاقی نیفتاده که، دوباره خودم ردش میکنم بره. نه خیلی لازم نکرده، همون یه دفعش هم زیادی بود. برادر من با تناب تو توی چاهی نمیره. فعلا که پیش پرداختش هم داده. فکر بد نکن، حمید رفیق خودمه، رفیقم اگه رفیق باشه هواشو دارم. اون روز که اومده بودی جلوی مدرسه دقیقا همین جوری داشتی آقای موسوی رو تهدید میکردی. من تهدید کردم؟ بله من تهدید کردم. بله تو تهدید کردی. خوبه همه تون همونجا شاهد بودید که عارف میگفت زنگ میزنم سعدا بیاد گارشتو جمع کنه بره. خب حتما داری یه کاری تون گارش میکنی که اینقدر میترسی دیگه. اتفاقا سوء استفاده از بچهای اون مدرسه خیلی هم به ما ربط داره. گیره چه آدم های زبون نفهمی افتادیم. بابا سوء استفاده کیلو چنده؟ بد کردم بابا اینا رو رد کردم رفتن اون بره مرز، تا چند وقت دیگه هم بر میگردن دست زن و بچهشون رو میگیرن، هلک هلک میرن اون بر، پشت سرشون هم نگاه نمیکنن. باباهاشون میدونن بچه هاشون دارن کجا کار میکنن؟ معلومه که میدونن، برای چی نباید بدونن؟ اینا بچگی کار کردن، باید کار کنن. شما نگاه به خودت نکن، نفس در جای گرم در میاد دختر آجی. ببین به من اگه باشه که هیچ بچه‌ای کلاً نباید کار کنه، چه برسه به اینکه بیاد پیش آشغالی مثل تو بیگاری بکنه. اونجا رو کردی پاتاق معتادا، مالخرا میانو میرن، معلوم نیست داری چه بلایی سر اون بچه‌های معصوم میاری. دعوای آقای موسوی با تو هم سر این بود که یک ماه تموم نذاشتی بچه‌ها بیان مدرسه. خوب گوشتو واکن ببین چی دارم بهت میگم که با هم درگیر نشیم. یهو میبینی اون اتفاقی که تو ذهن تو ازش میترسی سر خودت یا اون بچه‌ها میاد. یالا دست این مردی که مسعود از کجا آوردی؟ فقط راستشو بگی. اگه مامان بابا جلوت کوتاه میان من حواسم بهت هست. چقدر هم که کوتاه میان، چه ماه من میگم پول میخوام. کو بابا یه 1000 تومانی کف دست من گذاشت. مگه اون دفعه بابت پول نداد؟ چی شد آخرش؟ اون مسعود اگه کارش درست بود که اونجوری با خفت لب مرز نمیگرفتن دیپورتت کنن افغانستان. به خاطر همون کارت الان غیر قانونی اینجایی. بابا اون بدبخت که 10 نفر رو رد کرد، شانس بعد من بود گیر افتادم دیگه. اون دفعه نشد ولی این دفعه میرم. همچین راحت حرف از رفتن میزنی انگار نه انگار این بیچاره داشتن اینجا پس میافتادن. مادر داشت سکته میکرد، مردیم و زنده شدیم تا این خبری ازت برسه. اصلا ما رو ولش کن، خودت کم بدبختی کشیدی؟ اون همه بیچارگی یادت رفته دوباره برم برم راه انداختی؟ یکم بزرگ شو. خیلی خب حالا ما دیوازی در نیار، اینجا مدرسه نیستا. دادم حواسم هست دارم چیکار بکنم. چقدر بهت گفتم بشین زبان بخون، خودم کمکت میکنم قانونی بری. حالا دیگه این حرفا مال قبل از دیپورت شدنه، الان نفس کشیدنم هم اینجا غیر قانونی. اینم تقصیر خودته. حالا فعلا که تا جوونم میتونم برم، سنم که بره بالا دیگه هیچ کشوری منو راه نمیده. به چه قیمتی میخوای بری؟ با بدبختی؟ دوست داری بیچارگی بکشی؟
ما اینجوری بزرگ شدیم؟ پولم دادم. شما بهش پول دادی؟ میدونی پولو داده دست مسعود قاچاقبر؟ آخه چجوری دوباره به این آدم اعتماد میکنی؟ بابا جا میگه مسعود تا فیزی رو نفرستاد، الان اوضاعش خوبه، اونجا پذیرفته شده، این هم آدم دیگر هم فرستاد، یه موقعی هم به خنسی میخوره دیگه، عادیه تو این کار. اصلا به فرضم که رفتی، از کجا معلوم اون برای جواب بگیری؟ چرا از این همه آدمایی که رفتن و دیپورت شدن و الان هم تو این کشور و اون کشور در به درن نمیگی؟ من اگه 10 بار دیگه هم گیر بیفتم بازم میرم، اشتباه کردم، بعد همون موقع با حامد میرفتم، الان اونجا جا افتاده، پس فردا زن میگیره، بچه دار میشه، بچهش آلمانی حساب میشه، من و تو چی؟ این همه سال اینجاییم، الان کجایی حساب میشی؟ یه کارت آبربانک به حساب بدبختی میتونی به اسممون کنی، یه چک نمیتونیم نقد کنی، نقد دقیانش با پول نقد بگیریم جا به جا کنی، خود تو بعدت میاد توی مدرسه دولتی استخدام شی، حقوق درست درمون بگیری؟ حمید خان اینا بهونه است، الان شرایط فرق کرده، میتونی پاسپورت بگیری، همه چی هم به اسمت میزنن. در ضمن واسه من مهمه تلاش کنم یه سری بچه درس بخونن، ایرانی و افغانستانی و دولتی و غیر دولتیش هم برام فرقی نمیکنه. دلت به چه چیزایی خوشه؟ اگه استخدام شده بودی الان هم بیمه داشتی، چند وقت دیگه بازنشستگی میگرفتی، الان یه حقوق درست حسابی هم نداری. هر جا بری یه مشکلی هست، جاهای دیگه هم اونقدر که تو فکر کردی گل و بلبل نیست، اونایی که رفتن مطمئن باش از بدبختیاش نیومدن بهت بگن. عجله نکن حمید جان، مهلت بده کار شرکت یه سر و سامونی بگیره، حداقل یه جوری برو که مادر کمتر هرس بخوره. کی تو این دور و زمان آدم درستیه که قاچاقچی باشه؟ این جماعت فقط پولو میشناسن. به کردی آدم پرونه دیگه با مسعود فرق میکنه؟ داداش من، عزیز من، اون شب که حامد مرز یونان بود حال مادر رو یادت رفته؟ برو، ولی با مسعود نه، اون آدم درستی نیست. آخه آدم عاقل که از یه سوراخ دوبار گزیده نمیشه. این دفعه دیگه زمینی نمیرم، یه جوری میرم آب تو دل کسی تکون نخوره، اگه پولمو به موقع بدن البته. کاش این همه تلاش واسه تموم کردن دانشگاهت کرده بودی. تو این همه درس خوندی، دانشگاه رفتی، الان مدرکت کو؟ پاسم که بیاد مدرکمو میدن. اصلا مدرکت هم گرفتی، کجا میخوای کار پیدا کنی؟ مگه علیرضا لیسانس نداشت؟ چند سال دنبال کار علاف بود، آخرش هم مجبور شد دنبال کار برگرده کابل که بالا سرش اومد. تو چرا برمیگردی افغانستان؟ مگه همیشه شعار میدادیم ما باید برگردیم کشورمونو بسازیم؟ هنوزم اگه اوضاع آروم بشه برمیگردم. علیرضا هم واسه ساختن کشورش رفت، نمیخواست فرار کنه. چقدر هم که موفق شد. تو اگه دنبال یه جایی واسه زندگی کردن هستی همینجا بمون، اینجا که ناامن نیست. مادر پول از کجا جور کردی؟ علنگوهای من فروختم. من میگم الان بهترین موقعیت هممون جمع کنیم بریم. فرخ هم گفته میخوام سهممو بفروشم، بابا هم بفروشه بریم دیگه. کجا بودیم حمید جان؟ این همه سال اینجا زحمت کشیدیم، ذره ذره مثل موشه خانه ساختیم، عالی بریم در کشوری که نه زبانشون رو میفهمیم نه دینشون عالیمون میشه. مادر من تو چرا قدیمی فکر میکنی؟ ما که تو وطن خودمون نیستیم دیگه، چه فرقی میکنه کجا باشیم؟ بچه من، ما در آب و خاک ریشه داریم، دیگه از سن من و پدریت گذشته، ما دیگه نه دیلی رفتن داریم نه پای رفتن قوچق. عوض اینکه تو این وضعیت کمک دستشون باشی شدی بار اضافه. الان که عمو رحیم نیست بابا احتیاج داره کنارش باشی، باش بری سر ساختمون، ولی جناب علی فقط به فکر خودتی. ساختمون دیگه در کار نیست، همین روزا بابا هم خونه نشین میشه. یعنی چی؟ مادر چی میگه این؟ مادر جان، او فرخ کلید گاف صندوق و وانتا گرفته از پدر تو تا ورثه معلوم شه. خب این که نگرانی نداره، انحصار وراثت که مشخص بشه ما هم سهم خودمون رو برمیداریم خلاص. تو کارگاه نبودی ندیدی چطوری پسر فرخ یعنی چی پرید پشت فرمون وانت؟ ببینم میتونی مادر رو سکته بدی یا نه؟ 100 دفعه بهت نگفتم حرفه کارگاه رو نیار خونه؟ سلام علیکم. سلام دهر خانه. سلام بابا جان. سلام. من رو گرفتم، شما چرا زحمت کشیدین؟ خیر است، صبح نان نمیگیریم. خسته نباشی؟ مانده نباشی. کتی دبیده من دختر بابا یک لیوان آب بابا رو میدید؟ بله چشم همین الان.
دیستای تبیشون نن تیاره. پس آن درد بخوریم من نمازم بخونم. باشه پس تو وضو بگیری من جنمازت هم میندازم. الان میام. این اخبار سر صبحی همش انرژی منفی. خانم اول صبح باید اخبار ارز و سکه رو بدونی دیگه. علت کارهای شهر قیمت در بازارهای داخلی بابا عزیز تقاضا برای خرید مصنوعات طلا و سکه میباشه. بابا عزیز خوبی؟ قیمت جهانی طلا پیش بینی شد که فرخ جواب نمیده. نیومده بیرون؟ نه بابا جان، بابا عزیز. بابا عزیز. بابا عزیز. بابا عزیز. بابا. خاک بر سرم، نکنه یه بلای سرشون اومده. وای، بذار پیش گوشتی چیزی میارم. اومن اومن ها زهر مار اون جعبه ابزار رو بردار بیار پایین ببینم. جعبه ابزار برشی چی شده؟ میگم اون جعبه ابزار رو بردار بیار پایین. خب بابا چرا اول صبح اینجوری داد میزنی آخه؟ بابا اومدم بابا جان. بجم دیگه بابا جان دارم میام دیگه. چی شده یه روز دیگه گذاشتید بخوابین؟ چی شده بابا عزیز؟ تو دستشویی گیر کرده. بابا عزیز زود باش نگاه کن ببینه چی شده. چی شده بابا عزیز؟ تو دستشویی گیر کرده. بده مادر بابا رو بده. بده من خودم. بابا عزیز بیا اون که آخه خط میندازی الان چیکار کنم؟ چیزی که داری؟ آره بابا خب زنگ بزنم آتششانی جایی ها. پیر مرد از آسایشگاه ورداشیم آوردیم اینجا. زبونم لال یه موقع اینجا یه بلایی سرش نه. شش میشنوه. الان من این همه گلو خودم پاره کردم نشنید. الان اینو میشنوه؟ یه روز پدر بزرگم ورداشتم آوردم خونه. ببین چه قشقرقی به پا کردین. رحیم این همه مدت جور این پیرمرد رو کشید، یک کلم حرف نزد. من عرضش رو نداشتم یه بار وردارم بیارمش خونم. البته اجازهش رو نداشتم. نه خیرم، اجازهش رو داشتی. بگو دلت نمیخواست که این کارو بکنی. آره بابا. بله. برو بابا. بیخود ننداز گردن من. میسننم خیلی اجازه گرفتی. همه داروهاشو گرفتی؟ آره همه رو گرفتم. دکتر داروخونه گفت فراموشیش عقب میندازه، مخصوصا قرص سرده. چیکار کنم؟ از دیشب یه بند پیله کرده. منو ببر پیش رحیم. موندم چیکار کنم؟ اصلا نمیدونم چه جوری بهش بگیم یهو این پس نیفته. بابا آخرش کشی تا کی میخواد دست به سرش کنی؟ بالاخره میفهمم به خدا که. بابا همین روزا هم که دیگه تکلیف انحصار برسد مشخص میشه. نصف مال و اموالم که میرسه به ایشون. دارم میگم چه جوری بگیم؟ این جونش به جون رحیم بنده. بابا فقط جان هر کی دوست داری هر جون میگی. زیاد خودتو به زحمت ننداز. این قضیه دایی نشه. بیچاره رو برداشتی بری سر قبر مامان بزرگ گفتی اینا این قبر مادرت مرده. این اون جوان بود این درجه سکتر زده. باز نمیشه بابا عزیز. چیشو آقا این باز نمیشه؟ باید قفلش عوض شه. قفلو عوض کنیم نداره بابا، این درست میشه. بعدش هم بنده خدا مگه چقدر میخواد اینجا بمونه؟ بمونم بارش رو دوش تو نیست، خودم براش پرستار میگیرم. ایول بابا اینو منم هستم. خفه شو، هیچکنه این دست که نمک نداره. بگیر. میگیرم بابا عزیز. چه باز شد یه قفل خراب و درست نمی کنی اومد کنی ابزار فروشی باز می کنی. این شیلنگی که مثل مار می پیشه همه جا رو خیس می کنه نباید عوض کرد؟ چش عوض میکنم. حالت خوبه؟ یه ساعت این تو چیکار میکنی؟ سخور قربونت برم. بیا قربونت برم. پس چرا این همه صدات میکنی بابا عزیز؟ جواب ما رو نمیدی. تو یکی حرف نزن. اصلا من این شماره رحیم رو بگیر میخوام ببینم اگر برگشته.
بیاد منو ببری. مگه پیش ما بهت بد میگذره؟ این همه پیش رحیم بودی، یه چند وقتم خونه ما باش. نه اصلا صحبت خونه تو خونه رحیم نیستش. تا حالا نشده بود که اون منو ول کنه بره، نیاد بهم سر بزنه. من آسایشگاهم که بودم یه روز در میون میومد به من سر میزد، میخوام ببینم از من دلخوره. حالا تو چرا یه تلفن نمیگیری من باش صحبت بکنم؟ کارش تموم شه خودش میاد میبردت. الان درگیره، خود منم دو دقیقه پیش بهش زنگ زدم جواب تلفن منم نداد. خب میریم سر ساختمون. وقتی رحیم نیست بریم کارگاه بگیم چی؟ علی جان که هست، اون میدونه چرا منو ول کرده رفته، همه چیزو با اون میگه. بابا عزیز قربون شکل ماهت برم من، خیال تخت رحیم ازت دلخور نیست، فقط الان یه کمی گرفتاره. دفعه بعدم خواستی بری دستشویی بگو دوتایی با هم بریم. چش میگه تو فکر کردی من علیل؟ خدا نکنه. ای بابا بذار من کمکت کنم. بذار من کنم بابا عزیز، خودت نرو دیگه، بذار کمکت کنم. بابا عزیز آرومتر. پسرم جان، لباس بابا عزیزم کمک کن عوض کنم. باشه بذار من اون در باز کنم. من چورای ژاپنی بونسای ها؟ بله. های دکتر، یه شنبه دوم همین ماه یه آقایی به اسم رحیم عبدی به شما مراجعه کرده بود. بله. بله یعنی یادتونه؟ جالبه. با این همه مریض چطور یادتونه؟ آخه آخر وقت اومده بود، بعد یه مقداری هم علائمش خطرناک بود، به خاطر همین من زر نگرانش شدم. خب ادامه بدین. همین دیگه، گفت شب قبلش یه ضربه به سرش خورده، به خاطر همین یه زر علائم خطرناکی هم داشت، یعنی سردرد و سرگیجه و تهوع و اینا. برای همین من برایش سی تی اسکن و امارایی نوشتم. این نسخه تاریخش مال یه شنبه دوم همین ماهه، درست یه شب قبل یعنی شنبه اول این ماه یه ضربه خورده تو سرش. بله. خب چیزی یادتون نمیاد؟ نبود، یکی ناغافل حولم داد. اصلا بهتون نمیاد علی دعوا باشیم؟ دعوا که نه، همین جر و بحث شد، کار بالا کشید، جوونیه دیگه دکتر. منظورش از جوونی چه بود؟ نمیدونم، قطعا خودش که نبوده، چون بودن 50-60 سالش بود. پس بعد دنبال یه جوون خام میگردیم. جالبه که بعد از گذشت چند روز شما دقیق یادتونه. واقعیتش اینه که علائمی که داشتین سردرد و سرگیجه و اینا نشونه های خطرناکه. من همون شب بهش اصرار کردم که هم بره اسکن بگیره هم حتما بره بیمارستان. دکتر سوء تفاهم نشه، در اینکه شما پزشک متعهدی هستی هیچ شکی درش نیست، ولی برام سواله که با این همه مراجعه کننده شما دقیقا یادتونه ایشونو. آخه واقعیتش اینه که یه ذره حال روحیشم خوب نبود، یعنی مشکی پوشیده بود، بعد خیلی ناراحت بود از اینکه گفت پسرش همینجا جلوی درمونگا مرده. فکر کنم همون عارف موسوی هم گفت. اسم عارف موسوی هم یادشونه. خب حالا گنجکاو نیستیم بدونین چی شده، چه اتفاقی براش افتاده؟ چرا میدونم، چند روز پیش اعلامیه‌شون رو دیدم.
رفتم مدرسه یه ذره کنجکاو شدم ببینم این عارف موسوی کجا کار میکرده. اعلامیه رو همونجا دیدم. عجیبه برای یه پزشک سرشلوغ مثل شما که ایشون رو نمیشناخته اینقدر وقت میذاره و کنجکاوی میکنه. چیه؟ جایی کار دارین؟ بله اگه اجازه بدین. خواهش میکنم. من فکر میکنم کارمون تموم شده. کرمی شما سوالی ندارین؟ نه آقا بفرمایید. اجازه مرخصی میدی؟ خواهش میکنم. موفق باشی. قشنگی کی برات کشیده؟ آقا زنمون بسمون کشیده میخواییم بریم عرسی خواهرمون کابل. کی میخوایی بریم؟ آخر هفته مامانم اجازم گرفته. آقا اجازه واسه مام کشیده. خب همینه؟ چه قشنگه؟ آقا اگه دوست داری براتون هنم میارم بذارید کف دستت. دست درد داری کیکره رو میدی پایین؟ روز به من برای همه چی باید به تو توضیح بدم من اینجا رو عطرم یه بشین اینجا میخوام کارم رو شروع کنم بفرمایید کار چی؟ کار روانکاوی من قبل از اینکه تغییر رشته بدم یه ترم روانشناسی خوندم یه بشین روز به من الان مریض دارم اصلا حوصله هم ندارم مریض داشته باشی تابش من تو رو صدا میکنه نگران نباش آقا من اصلا حوصله ندارم نمیفهمم برو بیرون دیگه بشین شروع کن یعنی چی برو بیرون برو بیرون نمیرم بیرون تا وقتی با من صحبت نکنی نمیرم تو نیاز داری که با یه نفر صحبت کنی اون یه نفرم منم چون من رفیق صمیمیتم میتونی به من بگی چته دیگه بفرمایید شروع کن میشنوم از بچگی میگم به کارت میاد نه خیر من متخصص اطفال نیستم خیلی خوب حالا که اینقدر اصرار داری با طرف بزنم بهت میگم دیگه از کی شروع شد؟ از چند شب پیش بعد حرفایی که بهت میزنم و نه سرکوفت بزن نه به کسی بگو پرداخت شده است؟ بله این هم پرداخت نشده است که یک ماه مهلت گرفت آقا ببخشید ماشین مسئولی آمدن میگه تا پول بارو تسبیح نکنین تحویل نمیدن با کامل صحبت کرده بودم خب خودتون بیان ببینید چه میگن برم بیان چی
مشکلی نیست؟ نه. هر روز میای؟ اگه لازم باشه میام. حسابداری خوندی؟ نه، یه دوره حسابداری گذروندم. یعنی اگه جای دیگه ای کار حسابداری باشه انجام میدی؟ نه. آخه من یه مغازه ابزار فروشی دارم، این چند وقت که اینجا درگیر کارا بودم حساب کتابش حسابی ریخته به هم. میخوام اگه برسی یه سری بری اونجا حساب کتاباش رو راست و ریس کنی. نمیرسم واقعا، کار مدرسه خیلی زیاده. مگه مدرسه هم میری؟ آره، کار اصلیم اونجاست. نکنه همون مدرسه عارف؟ آره همون. طفلی عارف. هنوز معلوم نشد کی کشتتش؟ نه هنوز. پس شما به نوعی جز شهروندای دو شغله به حساب میاد. مدرسه درآمد زیادی نداره، بیشتر معلمان به خاطر عشق و علاقه است که میاد. بله، عشق و علاقه. بابا بابا جان، مامان زنگ زده میگه بابا عزیز میخواد بره بیرون، تا همین الانم با بدبختی جلوشو گرفته. من به شما نگفتم هر طور شده یکیتون تو خونه بمونید؟ بیشعورید دیگه، او الان سرعه رو دیوونه میکنه. خب حالا همین، چرا انقدر نگرانی؟ من بهش گفتم هی همینجوری به مقاومتت ادامه بده تا ما برگردیم دیگه. خیلی خوب، برو باش. برو دیگه. باشه، دارم میرم دیگه. به خاطر همین معتاد رو کوبوندی تو دیوار. نه کوبوندم دیگه، دیدی داشت عده در می آورد که. تو فکر میکردی من به دروغ بگم؟ من خیلی متاسفم که همچین تجربه هایی داشتی، ولی من این طرف هم خیلی خوشحالم که رفیق با جرأتی مثل تو دارم. تیکه داری میندازی دیگه با جرأت. نه، جدی دارم میگم، اعتراف کردن جرأت میخواد. حالا کس و کاری، آشنایی، آدرسی، چیزی از اینی که پشت شده پیدا کردی؟ نه خدا رو شکر، چند جا پرسجو کردم مثل اینکه کس و کاری نداری اینجا. چرا خدا رو شکر؟ مگه معلم نشدی که کس و کاری اینو پیدا کنی؟ چرا، ولی خب من میترسم روز به ما، اصلا خانواده شو دیدم چی بگم؟ بگم ببخشید من در باز نکردم بچه‌تون مرد؟ اصلا چی باید بگم؟ تو هم خیلی داری شلوغش میکنی ها، چیز نشده که، واکنش طبیعی مغزه. وقتی انسان احساس خطر میکنه قدرت ریسکش میاد پایین. بله. حالا چی کار میخوای بکنی مدرسه رو؟ من
مدرسه رو چی گفتم برم تا یه معلم جدید پیدا کنم کمک کنم. همین؟ یعنی فقط همین؟ نه یه چیز بیشتری هم از فکر کنم. فکر کنم یه درگیری جدیدی برام پیش اومده. چه درگیری؟ تو که قرعه فال به اسمته که درگیری چی هستی؟ ببین من توی مدرسه با یه خانومی آشنا شدم، حس میکنم آدم جالبیه، یعنی فکر میکنم دختر خیلی شبیه منه. خب به تو چه؟ آخه میدونی چی من؟ ببخشید دکتر مریض داری. باشه میام. به من حس میکنم من میتونم با این آدم حرف بزنم، وقتی دارم به حرفش گوش میدم حس میکنم یه چیزی دارم میفهمم، یعنی یه ارتباطی بینمون شکل میگیره. متوجه این هستی؟ ببین من اصلا نمیفهم چی داری میگی. اصلا منظور تو رو نمیفهمم. یعنی چی؟ یعنی این که من اسم میگم 100 ساله این آدمو میشناسم. یعنی اسم میکنم که دوست دارم به حرفش گوش بدم، دوست دارم حرف بزنم باهاش. روز به من اول فکر میکنم یه آدمیه که فقط جالبه. یعنی یه غریبه دور جالبه. یه ذره که گذشت حس کردم که چقدر میتونم با یه آدم حرف بزنم، انگار 100 ساله میشناسمش. من حس میکنم یه احساس عجیبی به این آدم دارم، یه حس خاص. حافظ تو قرار با یکی دیگه ازدواج کنی بعد حس خاص به یه نفر دیگه داری؟ یعنی چی؟ حالا اگه میخوای به هم سرکوفت بزنی، ببین من به اندازه کافی کلافه و عصبی و داغون هستم، تو دیگه بهش اضافه نکن خواهشم. آره میدونم قراره با یکی دیگه ازدواج کنم، ولی من انقدر از دختر داییم دورم، انقدر دنیا هم متفاوته که حس میکنم اشتباهه. تو الان فهمیدی که از دختر دایی دوری؟ الان؟ آره الان فهمیدم فکر میکنم با اون آدم حتی من یک کلمه نتونستم از درونم حرف بزنم. میفهمی اینو؟ یک کلمه نتونستم از درونم آدم بشن. اصلا دنیا هم متفاوته، ولی اون یه دختر افغانستانی انقدر میتونه منو بشینه پای حرفاش، انقدر میتونه به حرفای من گوش بده. دختر افغانستانی؟ میفهمی چی داری میگی؟ آره. ببین من ازت میخوام که این حرفا همینجا بمونه، اگه دکتر معتمد بفهمه میدونی چی میشه دیگه. روز به ببین اگه این یه حس گذرا بود، اگه حس علکی بود اصلا نمیگفت، اصلا مطرحش نمیکردم. اتفاقا حس گذراست، حس علکیه. من نمیدونم اسمش هرچی میخوای بذاری بذار، عشق هر چیز دیگه ای، بلش کن رهاش کن. از من میگم اون دختر رو رها کن، فراموشش کن. مسئله من الان اینه که من نمیتونم با دختر دایی ازدواج کنم. من ازدواج بودن با دختر دایی من نگران میکنه. ببین این نگرانی تو برای من کاملا قابل درکه. اصلا انسان همیشه همین جوریه. آدم وقتی میخواد یه مسئولیت بزرگی رو انتخاب کنه و بپذیره، همیشه دنبال یه راه فراره. همیشه کنار یه هدف بزرگ یه راه احمقانه هست که میدونم اون راه احمقانه رو انتخاب میکنه. من تجربهشو داشتم. کار بزرگ و احمقانه من کدوم؟ من نمیفهم حرفتو. همین مدرسه رفتنت یه کار فرعیه، یه کار احمقانه است. ولش کن، رهاش کن. دیگه به دختر فکر نکن. با اون مسئولیت پذیر باش. بزن این وسوسه از ذهنت بری بیرون. گوش کن به من. مثل که خیلی چیز داره باید فراموش کنم. الان دایی اصرار میکنه که درمانگاهو ول کن، پاشو کل هفته رو بیا مطب. میگه تو این شرایط مطب نباید خالی باشه. ببین با اینکه من همیشه دوست داشتم با هم کار کنیم، ولی به نظرم دل کندن اینجا الان برای تو خیلی مهمتر و مفیدتره. تو داری وارد یه سطح جدیدی استباقت میشی، پس این کار رو انجام بده. برو اونجا، من بهت قول میدم یک ماه که کار کنی ها همه چی رو فراموش میکنی.
روز به من چجوری میتونم اینجا رو فراموش کنم؟ من اینجا رو با زحمت خودم به دست آوردم. بعد دارم اینجا به آدم رو کمک میکنم، کنار شما فکر کردم میتونم راحت فراموش کنم. آقای دکتر، مریضتون خیلی وقت منتظرم. باشه امی. مرا تا که